سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. در این ویدیو ما میخوایم با یکی از دوستای عزیزمون که ساکن ایتالیا هستن مصاحبه داشته باشیم و سوالایی که میتونه برای دانشجوها و افرادی که میخوان شغلی به ایتالیا مهاجرت کنن رو بپرسیم و ایشون بهمون راهنمایی بکنن. سلام دوست عزیز، مرسی بابت وقتتون. امیدوارم که حالتون خوب باشه. سلام، خیلی خوشحالم از اینجا بودن. امیدوارم که بتونم با جوابام کمکی بکنم به دوستان عزیز. مرسی. اولین سوالی که داریم اینه که خب به ترتیب لیست جلو میریم. اولین سوال اینه که آیا نکات مثبتی که کشور ایتالیا داره برای یه دانشجو چی هستش؟ حتما. فکر کنم یکی از مهمترین نکته‌هایی که داره اون کمک هزینه مالی هستش که دانشگاه‌ها به نحوهای متفاوت سعی می‌کنن برای دانشجوها فراهم کنن، هم دانشجوهای ایتالیایی و اروپایی و هم سایر دانشجو از کشورهای دیگه. و فکر کنم توی بقولی فرصت‌های بعد بتونم میرم با مفصل باز کنم. این یکی از چیزا هست. بعد نکته دیگه یه سری تحقیقات دانشجویی هستش که خود دولت و حالا شهرها و شهرداری‌ها فراهم میکنن برای دانشجوها، مثل حالا اون تحقیقاتی که روی حمل و نقل هست یا روی خوابگاه یا روی حوض مثلا برق و گاز و اینا فراهم میکنن. برای دانشجوها امکان کار 20 ساعت در هفته به صورت به قولی دیفالت براشون قانونش مهیا شده و از این لحاظ محدودیتی ندارن، یعنی به جز حالا 20 ساعت در هفته. و اینکه یه سری شرایط دیگه که شاید بعضی از دانشگاه‌های دیگه اروپایی هم اینو داشته باشن، ولی خب اینکه این شرایط رو هر دانشجوی از هر کشور میتونه داشته باشه، مثل داشتن فرصت اراسموس و رفتن به کشورهای دیگه در قالب دانشجو به صورت حالا 6 ماه یا 1 سال به همراه اون حمایت مالی، اون فاندی که ماهانه مثلا بهشون میدن. اینا چیزای خوبی هستش که به نظر من یه دانشجو میتونه ازش بهره ببره. مطمئناً دانشگاه به دانشگاه متفاوت هست این قضیه، ولی خب به صورت متوسط میشه گفتش که فراهم است. مرسی. امنیت کشور ایتالیا چطوره؟ مثلا حس امن داری به عنوان یه دختر، یا اینکه حس خوبی نداره بعد از 1 ساعت از شب بری بیرون؟ تا جایی که من تجربه کردم، حالا توی شهری مثلا مثل میلان این قضیه مشکل خاصی نبوده، ولی خب کار عقلانی این رو توصیه نمی‌کنه که هر ساعتی مثلا تنها آدم رد بشه، به خصوص مثلا اگر یک سری از محله ها مثلا معروف هست که اونجا امنیت مثلا پایینه، خود فرد این رو میدونه و نمیره. ولی میشه گفتش که هر فرد، هر حالا چه دختر چه هر فرد دیگه میتونه توی 95% مواقع این اطمینان رو داشته باشه که اگر توی شهر باشه، تنها باشه، آسیبی نبینه. اون 5% هم خب خیلی فاکتورهای دیگه ممکنه مؤثر باشن و متاسفانه مثلا توی سالهای اخیر به خاطر اینکه ایتالیا از توی جنوب اروپا واقع هستش و یکی از اولین کشورهای هستش که ممکنه مهاجرهای غیرقانونی بهش وارد بشن و این مهاجرها هویتشون ثبت نشه و چیزای اینجوری. این یک میزان مؤثر بوده توی کاهش امنیت توی سالهای اخیر. بعدن یه خورده در مورد آب و هوا و اینا حرف بزنیم. میزان آفتاب تو ایتالیا چجوریه؟ مثل ایران؟ مثل ایران؟ ایتالیا آره میشه گفت از یک لحاظهایی مثل ایرانه. ایتالیا به لحاظ آب و هوا
خیلی شبیه به ایرانه به خاطر اینکه طول جغرافیایی متفاوتی داره و شمال ایتالیا اکثر اوقات آب و هوای سرد و برفی داره، به کوههای آلپ هم نزدیک هست، رشته کوههای آلپ نزدیک هست، ولی هرچه به جنوب میرسیم آب و هوای کاملا متفاوتی رو داره، به نحوی که مثلا توی زمستون جزیره سیسیلی اکثر اوقات مثلا آفتابیه، ولی به صورت متوسط من چون تجربه اینو داشتم که توی کشورهای دیگه هم توی زمستون بودم، میشه گفتش که زمستون حتی توی شمال ایتالیا شما این اطمینان داری که نصف هفته آفتاب رو خواهی داشت و از این لحاظ خیلی گزینه خوبی، ولی در کل ایتالیا هم به لحاظ آب و هوای خیلی مشهور هست، خیلی گزینه مناسبی هست، هم به خاطر تنوعش و هم خب به خاطر حال آفتاب و چیزای دیگه. آیا ویتامین خاصی لازمه که مصرف کنیم مثل ویتامین دی، اومگا 3 یا هرچی؟ توی زمستون توی شهرهای شمالی این توصیه میکنن که بهتر ویتامین دی مصرف بشه، به خصوص توی این ایام، توی یک سری از ایام که ممکنه مثلا پشت سر هم چند روز بارون باشه این تاثیر رو داره، ولی نه به اندازه خیلی از شهرهای دیگه اروپایی. بعد این شب و روزش هم که ساعتاشون مثل ایرانه دیگه، یک مقدار فرق میکنه، مثلا متوسط کوتاهی روز توی زمستون اینجا کمتره به نسبت ایران و همونطور متوسط طولانی بودن روز توی تابستون، توی بهار و تابستون اینجا بیشتر نسبت به ایران. و مثلا توی زمستون میشه گفت ساعت 7 هوا روشن میشه و از اون سمت هم ساعت مثلا 4-4:30 هوا تاریک میشه و توی تابستون برعکس ساعت 5 هوا زود واقعا روشن میشه و تا حدودش 9-9:30 شب این روشنایی میمونه. اوکی. بعد از لحاظ گرم و سرما چی؟ مثلا ماکسیموم دما توی تابستون و مینیموم تو زمستون چقدر بوده؟ بسیار جالب، مثل خبر خوندم که توی روم توی چند تا نقطه چند تا هوای 50 درجه رو شناسایی کردن و خیلی براشون عجیب بود، ولی متوسط اینجا من توی شمال ایتالیا زندگی کردم و میتونم بگم متوسط بین 38 تا 40 درجه رو داره میلان و این اینقدر رو توی به خصوص آگست اینقدر این دمای بالایی هستش که من هر سال توی این بازه فرار میکنم از اینجا. و خب حالا جدا از دمای زیاد توی تابستون چیزی که باز مشهور اینجا وجود یه سری پشهایی هستش که میگزن و مالی روی پوست خیلی متورم میکنن و توی زمستون هم ماکسیموم چیزی که من تجربه کردم منفی 10 بوده، منفی 8 بوده، ولی قابل تحمل بوده واقعا، یعنی چیز نبوده که سخت باشه. در کل واقعا اینجوری هست که مثلا پاییزش پاییز، زمستونش زمستونه، یعنی هر فصل واقعا همون آب و هوا رو داره و این 4 فصل بودنش حداقل توی جایی که من هستم یه چیز دلنشینیه. بعد نظر تمیزی چی؟ بعد محیط زیستی مثلا آشغال میریزن نمیریزن، شهرش بو میده، اینجور چیزا؟ چیزی که تا که من مشاهده کردم و خوندم پرسیدم توی بقول چند سال، این یه مقدار شهر به شهر متفاوته. توی میلان گفت تا حدود 90% این قضیه رعایت میشه و
قوانین خوبی هم وجود داره، ولی خب همیشه سری افراد هستن که قوانین رو رعایت نمی‌کنن. و یکی از چیزایی که توی میلان ممکنه مثلا مشاهده بشه، به خاطر اینکه کلا ایتالیایی ها حیوانات زیاد دارن، ممکنه که مثلا مشاهده کنیم یه فردی برای حالا قدم زدن با سگش رفته بیرون و به قولی آشغالای مربوط به مثلا سگش رو جمع نکرده. اگه این قضیه مشاهده بشه جرمای زیادی داره، ولی خب میگم میشه گفت تا 90% این قضیه رعایت میشه. باز با این وجود که این قضیه ممکنه باشه، به صورت روزانه یا بعضی اوقات یک روز در میون شهرداری یادروها رو با آب پرفشار تمیز میکنه. برای همین خیلی با قول چیز موقتیه. ولی از اون سمت مثلا توی روم متاسفانه شنیدم که اون قضیه جمع‌آوری زباله ها یه معضل خیلی بزرگه براشون، به نحوی که مثلا چند سال پیش شعار یکی از کاندیدای شهرداریشون این بود که من این معضل رو مثلا براتون حل میکنم، در صورتی که یه چیز خیلی بیسیک و پایه‌ای دیده میشه، فهمیده میشه، ولی خب هنوز باش دست و پنجه نرم میکنم. تمیزیش میتونم میگم واقعا در کل نمره قبولی رو میگیره. و رفتار مردم چی؟ مثلا دوستانه است یا خوشگن، جدیان، خجالتیان با حالا غریبان خارجی ها، اینا رفتارشون چجوریه؟ من اینو راز بخوام برصدی بگم، هم از حالا تجربه خودم هم از شنیده‌های دوستام، واقعا میشه گفت 80-90% چیزی که شما تجربه میکنی یه چیز نوعی خونگرم و رفتار مهربون و خیلی خوبیه. ولی چیزی که مؤثر توی این قضیه، توی بازخوردی که میگیرین، زبان صحبت هستش. توی ایتالیا مثل فرانسه، مثل آلمان، مثل چند تا کشور دیگه، زبان خود اون کشور خیلی رایج تره و خیلی از مردم به زبان انگلیسی صحبت نمی کنن، یا اگر صحبت کنن دانش زبانشون محدود هستش. برای همین شما مثلا اگه میخواین واقعی بدونین که این مردم چجور برخوردی رو دارن، اگه به زبان خودشون صحبت کنین، من فکر میکنم خیلی کم پیش میاد که شما برخورد بدی ببینین. و اگه هم به زبان دیگه باشه، باز میگم تا یه حد خیلی زیادی برخورد عالیه. و اگرم نیست، من خیلی جاها دیدم که معذرت خواهی کردن، ببخشید ما انگلیسی بلد نیستیم و مثلا حالا توی اداره که هستن توی اون بازه نمیتونن کارتون راه بندازن مثلا، یا اگه همکار دیگه دارن که میتونه کمک کنه اون مثلا میزنن. در کل من حس نگرفتم. ولی این نکته خیلی مهمه، اینه که من و دوستان من اکثرا از قشر دانشجو هستیم که بعدا مثلا شدیم جدا قشر کار. ولی این قضیه ممکنه برای یه فرد دیگه از یک کشور دیگه با یک رنگ پوست دیگه و یا به یک نوع اقامتی دیگه متفاوت باشه. و بهترین جواب رو بقولی شاید بشه از اونا گرفت، آیا مثلا افراد خونگرم هستن یا نه، یا نجات پرست هستن یا نه. مرسی. بعد هزینه زندگی و اجاره خونه و حالا نمیدونم خرید خونه اطلاع داری نداری، اینا چجوریه؟ این قضیه باز متفاوته. شمال ایتالیا، مرکز ایتالیا و جنوب ایتالیا خیلی این قضیه متفاوته. ولی به صورت متوسط توی شمال ایتالیا باز فرق میکنه بین اون شهر بزرگ یا شهرهای کوچکتر. ولی اگه بخوام برای میلان مثلا بگم،
اینکه اون فرد بخواد مثلا برای اقامت یک اتاق رو از یک خونه اجاره بگیره، یک استودیو اجاره بگیره یا شرایط متفاوت باز فرق میکنه. ولی مثلا میشه گفت متوسط برای اجاره یک اتاق توی یک جای متوسط توی میلان، نه مرکز میلان، نه، میشه گفت متوسط بین 500 تا 700 یورو هزینه خواهد داشت. برای استودیو یا خونه های مثلا تک اتاقه میشه گفت متوسط بین مثلا 700 تا 1000 یورو اون هزینه داره. این به لحاظ اقامت بکنید. خورد و خوراک هم متوسط میشه گفت 150 یورو ماهانه هزینه خرید میشه و هر بار هم مثلا رستوران رفتن میتونه متوسط 15 الی 20 یورو هزینه داشته باشه. به لحاظ رفت آمد بسته به حالا اون نوعی که شما اونجا هستین، دانشجو هستین، کاری هستین غیره، میتونه بین 20 تا 40 یورو متفاوت باشه. دانشجو البته میتونن از یک تخفیف 80% هم استفاده کنن که باعث میشه مثلا از کارت رفت آمدی که سالانه میتونه مثلا 350 یورو هزینه داشته باشه، براشون 50 یورو 60 یورو مقالی در بیاد. قبوز خونه هم بین 30 تا 50 یورو برای هر نفر متوسط میشه گفت، ولی باز بسته به اون میزان استفادهشون داره. اگر مثلا دانشجو باشن و بتونن اون عدد درآمدیشون رو از سایت مربوطه بگیرن و اینو ثبت کنن برای قبوزشون، یه سری تخفیف‌های خوبی هم روش اعمال میشه و خب هزینه رو کم میکنه براشون. منظورت فقط برقه یا گازم دارید یا آبم؟ منظورت هست؟ اینجا آب جزء اجاره خونه، حالا اینجا بهش میگن کاندومینیوم فی که میشه همون شارژ ساختمون خب، و ما اینو پرداخت نمی کنیم به صورت مستقیم معمولا. ولی خونه ها ممکنه متفاوت باشن. بعضی از خونه ها گاز دارن و بعضی از خونه ها اون مثلا اجاق گاز یا آب گرم کن یا هر چیز دیگه که هست برقیه، یعنی کلا مثلا سیستمشون برقیه و این تخفیف روی همه قبضا هست. بعضی اوقات هم حتی ممکنه خب بسته به نوع استفاده و میزان استفاده به نحوی بشه که مثلا قبوز منفی در بیاد و اگه این از یه حدی بالاتر بره، خیلی کم، ولی خب اگه از یه حدی هم بالاتر بره منفی، بهتون اعلام میکنن که برید بانک مثلا پول نقدش رو بگیرید دیگه، از این منفی تر مثلا نمیتون، ولی خب خیلی کمه واقعا. حالا سوال بعدی رو پرسیم. بعد بورسیه برای دانشجو گفتی که خب اراسموس رو داریم، ایالتی هم گفتی، دیگه چی؟ بورسیه ببین چند نوع هست. اراسموس چیزی نیست که بخوان همه استفاده کنن، برای همین اونو میذاریم جدا، ولی اگه بخوام بگم برای اروپایی ها و ایتالیایی ها باشه، یه سری بورسیه ها هست که بورسیه که نیست تخفیف ها هست که بر اساس مدل درآمدی که اون خانواده داره اعمال میشه. اینجا یه واحدی دارن که بر اساس تعداد افراد خانواده، درآمد اونها، محل اقامت و غیره، این واحد مقالی حساب میشه، بهش میگن عدد ایزه و بر حسب اون هرچه عدد ایزه پایین تر باشه میزان تخفیفی که روی شهری هست بیشتر هست. برای خارجی ها هم حالا بگیم غیر اروپایی ها، این بورسیه عنوانش بورسیه استانی هست
یعنی شما دقیقا همین مدارک رو براشون میفرستیم، اونا حساب میکنن و بهتون میگن که مثلا توی کدوم راکت ویزه هستین و بر اساس اون براتون تخفیف قائل میشن. بهترین اون تا جایی که میدونم براکت 1 هست. توی این براکت شما کلا شهریه پرداخت نمی کنین به دانشگاه که ممکنه مثلا این شهریه برای یه سری دانشگاه ها مثلا تا 4,000 یورو در سال باشه. این به صورت کامل بقولی حذف میشه و علاوه بر اون به صورت سالانه متوسط 7,000 یورو پرداخت میکنم بهتون که معمولا دانشجوها اینو صرف هزینه اقامت میکنن و جدا از اون هم بون غذا میدن، بون غذا و خرید که ماهانه 150 یورو هست، ولی خب این استفاده روزانه داره، این باید شما یا هر روز استفاده کنید یا میسوزه مثلا. این یه نوع بورس هست. در ازای این بورس تعهد خاصی شما ندارید که انجام بدین به جز پاس شدن یک تعداد مشخصی از واحد درسی در طول ترم که خب اینم باز یه مقدار روش بحث هست، چون برای یه سری از رشته‌ها این تعداد واحد آسون به نظر میرسه ولی برای یک سری از رشته‌ها خیلی سخت هست این قضیه و بحرانی خودشو داشته برای دانشجوها. جدا از این بورسیه استانی که بهش DSU هم میگن، یه بورسیه دیگه هم هست به عنوان IYT. این بورسیه هست که شما میشه گفت شما بر ثبت نام میکنید و اینو یک بنیادی حمایت میکنه و بیشتر میشه گفتش که بر حسب رزومه شما، بر حسب انگیزه شما تصمیم میگیرن که شما یا توی اون چیز باشین یا نه. متوسط فکر میکنم که ماهانه الان 1,000 یورو پرداخت کنم و تعهدی که داره یک دوره کارآموزی هست و حفظ نمرات خوب بهون. جدا از این بعضی دانشگاه ها میتونن یک مریت داشته باشن، حالا تعدادش و انواعش و مثلا ساپورتی که دارن ممکن متفاوت باشه و مثلا براتش توی سایت خودمون دانشگاه ها یا موقع اپلای میزنن. یک سری هم بورسه خیلی مخفی هست که سفارت ایتالیا توی اون کشور ممکنه داشته باشه که اینم اطلاعاتش رو توی خود سایت سفارت میزنن، حالا موعد ثبت نام، شرایطش بقیه.